خب سلام بچه ها، چطورید؟ خوبید؟ من موتیم. خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز میخوام یکی از نقاشیامو نشونتون بدم که در ظاهر شاید ساده و مینیمال باشه ولی توش پر از نکته و ترفنده آموزشیه و اگه یاد بگیرید میتونید با کمترین جزئیات قوی ترین حسا رو توی کاراتون بسازید و این همون چیزیه که توی طراحی مینیمال یا انتزاعی باعث میشه کارتون از یک تصویر معمولی تبدیل بشه به یک اثر هنری تاثیرگذار. پس بزن بریم. خب اول از همه با رنگ سرمه‌ای شروع میکنم. این رنگ سرد و سنگینه و مثل ستون وسط کار عمل میکنه. وقتی اینو اول میذارم بعدش راحت‌تر میتونم رنگ‌های گرم رو کنارش تنظیم بکنم و یک کنتراست بسازم. خب حالا قرمز رو روبروی سرمه‌ای میذارم. قرمز یک رنگ گرمه که انرژی و هیجان میاره و وقتی کنار رنگ سردی مثل سرمه‌ای قرار میگیره چشم بیننده رو حسابی درگیر میکنه. این همون تضاد رنگ گرم و سرده که تصویر رو زنده تر میکنه. اینجا میخوام یه نکته کلی بهتون بگم که توی هر سبک نقاشی به دردتون میخوره. رنگ‌های سرد مثل آبی، سبز یا بنفش معمولاً حس آرامش، فاصله و عمق رو منتقل میکنن و در مقابل رنگ‌های گرم مثل قرمز، نارنجی یا زرد حس انرژی و نزدیکی رو به تصویر ما میارن. وقتی این دوتا گروه رنگ رو با هم ترکیب کنید چشم بیننده همیشه بین این تضاد در رفت و برگشته و همین باعث میشه که نقاشی شما زنده تر و هیجان انگیزتر بشه. خب بعد از کوهای سرمه‌ای من لایه‌های دورتر رو با رنگ‌های روشن‌تر میزنم. اینجا یه اصل مهم توی منظره پردازی هست که بهش میگن پرسپکتیو هوایی. به زبان ساده یعنی هرچی جسم دورتر باشه رنگش کم رنگتر و نزدیکتر به رنگ آسمون میشه. این باعث میشه ذهن بیننده فاصله رو احساس کنه. این اصل فقط توی منظره‌های واقعی نیست، حتی توی نقاشی‌های ساده و مینیمال هم اگه رعایتش کنید تصویر تو سه بعدی تر دیده میشه. یه کار دیگه هم که میکنم اینه که رنگ ها رو ضخیم‌تر میزنم و بافت بیشتری ایجاد میکنم. این باعث میشه که بخش جلویی نه تنها رنگش قوی تر باشه بلکه از لحاظ فیزیکی هم برجسته تر به نظر بیاد. بافت یا تکسچر یکی از اون چیزاییه که وقتی کسی نقاشی رو از نزدیک میبینه واقعا تحت تاثیر قرار میگیره.
اگه تا اینجای کار همراه من بودین با لایکاتون به من انرژی بدین. اگه تا اینجای کار همراه من بودین با لایکاتون به من انرژی بدین. خب اینجا کوههای آبی رو نزدیک خورشید میذارم. آبی یک رنگ سرد و آرامه و حضورش کنار رنگ‌های گرم آسمون باعث میشه خورشید حتی درخشان‌تر هم به نظر بیاد. این تضاد عمق بیشتری هم به منظره میده و حس فاصله رو هم تقویت میکنه. خب اینجا دارم کوههای نارنجی رو اضافه میکنم. نارنجی هم مثل رنگ قرمز جزو رنگهای گرمه ولی کمی ملایم‌تر. این رنگ حس گرمای غروب رو میاره و وقتی بین سرمه‌ای و قرمز قرار میگیره مثل یک پل رنگی عمل میکنه و ترکیب رنگ رو نرمتر و هماهنگتر جلوه میده. وقتی به آسمون میرسم خورشید رو تقریباً وسط و بالای کادر میذارم. دلیلش اینه که میخوام این دایره بزرگ مرکز نگاه بیننده باشه. بعد خطوط مورب کوه‌ها نگاه رو از پایین تصویر به سمت خورشید هدایت میکنن. به این میگن هدایت نگاه و یکی از اصول ترکیب بندی قویه. حتی اگه نقاشیتون ساده باشه با این کار بیننده حس میکنه تصویر یک مسیر و یک داستانی داره.
اینجا در آخر کار به همه کوه‌ها میخوام یه بافت یا یه تکسچری بدم تا نقاشیمو زنده تر و واقعی تر نشون بده. بافت باعث میشه نور روی رنگ ها بازی کنه و هر لایه بیشتر خودشو نشون بده. شاید متوجه شده باشین که من هیچ درخت، ابر یا پرنده‌ای نکشیدم. این حذف جزئیات عمدیه. وقتی عناصر اضافه رو حذف میکنی، ذهن بیننده خودش داستان میسازه. یکی ممکنه این رو غروب ببینه و یکی طلوع. این آزادی تفسیر باعث میشه کار ارتباط بیشتری با مخاطب پیدا کنه. یادتون باشه هر اثر لازم نیست شلوغ باشه تا تاثیرگذار بشه. گاهی چند تا رنگ ساده، یک ترکیب بندی درست و رعایت اصول مثل لایه بندی و کنتراست میتونه قوی تر از هر جزئیات اضافه‌ای باشه. پس تجربه کنید، جسورانه رنگ بزنید و اجازه بدید هر مرحله از کار خودش یک داستان رو تعریف کنه. مرسی که تا اینجا با من همراه بودین. امیدوارم از این مسیر رنگی لذت برده باشین و کلی ایده برای کاری بعدیتون گرفته باشین. اگه این ویدیو براتون جالب بود لایک کنید و برای ویدیوهای بعدی هم سابسکرایب کنید که با هم نقاشی بیشتری بکشیم. بای.